با درود و احترام خدمت شنوندگان و بینندگان رسانه پارسه، با خبری فوری خدمتتون اطلاعاتی درباره سقوط دیکتاتور در سوریه خواهم داد. بنابر خبرگزاری رویترز میگویند به احتمال زیاد بشار اسد در سانحه هوایی کشته شده. بعد از سقوط رژیم اسد وی با هواپیما قصد ترک دمشق رو داشت و گویا او در یک سانحه هوایی کشته شده. رویترز اعلام کرد به احتمال زیاد این واقعه حقیقت دارد و در این سانحه هوایی که معلوم نیست چگونه انجام شده دیکتاتور دمشق کشته شده. دو منبع سوری به خبرگزاری رویترز گفتند که احتمال زیادی وجود دارد بشار اسد رئیس جمهور سوریه در یک سانحه هوایی کشته شده باشه. این منابع به داده‌های تارنمای فلایت رادار اشاره کردند که نشان می‌دهد هواپیمای اسد به طور ناگهانی تغییر مسیر داده و سپس از روی نقشه ناپدید شده است. علت این تغییر مسیر و قطع ارتباط همچنان در حاله‌ای از ابهام قرار دارد و مقامات رسمی هنوز واکنشی نشان ندادند. این است آخر و عاقبت دیکتاتور. خامنه‌ای باید درس بگیره از این اتفاقاتی که داره میبینه و حکومت جمهوری اسلامی رو ترک کنه، فرار کنه یا بیاد و در دادگاه مردمی به سزای اعمال جنایتکارانش برسه. با همه این توصیف معاون سابق سپاه قدس گفته ترکیه و کشورهای عربی ایران رو فریب دادند. محمد رضا غلامرضا معاون سابق سپاه قدس در اظهاراتی مدعی شد که ترکیه و برخی کشورهای عربی با تضمین‌های مبنی بر عدم وقوع اتفاقات در سوریه جمهوری اسلامی رو فریب دادند. او اشاره کرد که این تضمین‌ها 2 ماه پیش به تهران داده شد و گویا بعد از سقوط اسد و اعلام شد که اسد سقوط کرد، عراقچی فرار کرد به تهران. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی که برای رایزنی دوباره حکومت بشار اسد در نشست دوحه به قطر سفر کرده بود، روز یکشنبه 18 آذر راهی تهران شد. به گزارش خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی عراقچی در جریان سفر به قطر ضمن دیدار با امیر و وزیر خارجه قطر با تعدادی از همتایان خودش از کشورهای منطقه از جمله وزیر امور خارجه ترکیه و عربستان هم رایزنی کرد. عراقچی عصر شنبه ساعاتی پیش از سقوط دمشق در دوحه اعلام کرد که باید شرایط گفتگوی دولت سوریه و معارضان مسلح فراهم شود. تا قبلا میگفتند تروریست ها، داعشی ها و هزاران اسم روی این جوانانی که میخواستند وطن خودشون رو از دست این آدمکشان جمهوری اسلامی نجات بدند، میگفتند اینها تروریست هستند و اونها رو اینجوری لقب میدادند. ولی الان میگوید معارضان مسلح، یعنی اعتراض کنندگان مسلح. حقه در وجود همه افراد جمهوری اسلامی است. همشون حقه‌باز و دروغگو و قالتاق هستند که انتخاب میشن برای این سمت‌ها. بعد از سقوط اسد سفارت جمهوری اسلامی در دمشق به تصرف شورشیان مسلح درآمد و اون مکان لانه جاسوسی تعطیل شد. شبکه خبری العربیه صبح یکشنبه 18 آذر یعنی امروز تصاویری از ورود افراد مسلح به ساختمان سفارت جمهوری اسلامی در دمشق رو منتشر کرد. این در حالی است که احمد الشرع
یا ابو محمد جولانی رهبر گروه‌های انقلابی علیه اسد اعلام کرد که نهادهای عمومی کشور تا زمان تحویل رسمی قدرت به نیروهای او تحت نظارت نخست وزیر باقی خواهد ماند. یعنی فعلا قدرت دست نخست وزیر سوریه هست تا وضعیت رو مشخص کنه. رهبر این گروه مبارز محمد الجلالی نخست وزیر سوریه تاکید کرد که با احمدالشرع رهبر هیئت تحریر شام درباره روند انتقال قدرت در ارتباط بوده. جلالی همچنین گفت آخرین تماس او با بشار اسد شب گذشته بوده و از محل اقامت فعلی او اطلاعی ندارد. نخست وزیر سوریه خواستار برگزاری انتخابات آزاد شد. محمد جلالی نخست وزیر سوریه در گفتگو با العربیه خواستار برگزاری انتخابات آزاد در کشور شد. او تایید کرد که ابو محمد جولانی درباره روند انتقال قدرت در ارتباط بوده و جلالی همچنین گفت آخرین تماس او با بشار اسد شب گذشته بوده اما دیگر ارتباطی با او نداشته و رهبر مبارزان هم اعلام کرد که نهادهای عمومی کشور تا زمان تحویل رسمی قدرت به نیروهای او تحت نظارت نخست وزیر سابق باقی خواهند ماند. در حالی که بعد از سقوط اسد در بیت رهبری عزاداری برگزار شده، چون خامنه‌ای بارها گفته بود سوریه عمق استراتژیک و راهبری جمهوری اسلامی است و به حسن نصرالله رهبر معدوم حزب الله گفته بود سوریه ستون خیمه مقاومت است. خلاصه هدف تز موهوم عمق راهبری این بود که سنگربندی و دفاع از تاج و تخت نظام دیکتاتوری آخوندی از هزاران کیلومتر دورتر باشد، حتی اگر با همراهی و حمایت از یک دیکتاتور جنایتکار و قاتل دیگر مثل خودش که دستش به خون صدها هزار نفر از مردم سوریه آغشته بود. بابت اجرای این تز طی 30 سال بیش از 120 میلیارد دلار از جیب ملت ایران هزینه شد و صدها هزار مزدور و جیره‌خوار تحت عنوان مدافعین حرم از ایران و افغانستان و عراق به کار گرفته شدند، اما در ظرف چند روز تمام آن همه سال توهم منقلی دیکتاتور و هزینه‌های هنگفت مبتنی بر دفاع در عمق راهبری و استراتژیک برباد رفت و در روز موعود آن صدها هزار مزدور مدافع حرم هم حرم رو بی پناه و بی صاحب رها و فرار کردند و چه فراری کردند و در پایان علی آقا موند و حوزش شکست و نابودی و فرو ریختن کامل خیمه مقاومت و عمق راهبردی که اینک از بیروت و دمشق به میدان پاستور رسیده است. به زودی علی آقا باید خودش هم به همین سرنوشت دچار بشه. خبری رو پخش میکنم لحظه‌ای که تلویزیون سوریه اعلام کرد بشار اسد سقوط کرد، فقط در یک جمله، و بعد از اون گزارشی هم در همین باره براتون پخش میکنم. وسقط الدكتاتور وانتهى الخبر. شروع می‌کنیم. مخالفان بشار اسد در نهایت کنترل دمشق پایتخت سوریه را هم در اختیار گرفته و به بیش از نیم قرن حکمرانی خاندان اسد پایان دادند. به گزارش رویترز فرماندهی ارتش سوریه سقوط رژیم بشار اسد را به نیروهای خود اطلاع داده. ساعاتی پیش همین خبرگزاری به نقل از 2 مقام ارشد ارتش خبر داد بشار اسد دمشق را به مقصدی نامعلوم ترک کرده. همزمان تصاویری هم از جشن و شادی هزاران نفر در میدان اصلی شهر دمشق منتشر شد. آخرین گزارش‌ها از تسلط و حضور مخالفان بشار اسد در نقاط مختلف دمشق خبر می‌دهند. به گزارش رویترز مخالفان مسلح اسد در جریان پیشروی به داخل پایتخت با ارتش سوریه و نیروهای امنیتی حکومت مواجه نشدند. و بر اساس برخی دیگر از تصاویر منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی، نیروهای مخالف بشار اسد بعد از رسیدن به پایتخت سوریه زندانیان محبوس در زندان مرکزی دمشق را آزاد کردند. طبق همین گزارش‌ها پس از باز شدن درهای زندان سدنیا
بزرگترین زندان نظامی دمشق، هزاران زندانی راهی خیابان‌ها شدند و همراه با مخالفان مسلح آزادی خود را جشن گرفتند. برخی از محکومان این زندان سربازان و درجه‌داران مخالف اسد هستند. سازمان ملل قبل از اینها زندان سدنیا را کشتارگاه انسان‌ها توصیف کرده بود، زندانی که شمار زیادی از مخالفان حکومت اسد در آن شکنجه یا اعدام شدند. و در نخستین اظهار نظر بعد از سقوط دمشق، احمد جولانی رهبر گروه تحریر الشام در فرمانی به نیروهای نظامی تاکید کرده مؤسسات دولتی تا زمان تحویل رسمی تحت نظارت نخست وزیر سابق باقی میمانند. جولانی شلیک تیر هوایی را هم ممنوع اعلام کرد. و بعد از سقوط دمشق، محمد الجلالی نخست وزیر دولت اسد ابراز امیدواری کرده که دوران جدیدی برای سوریه آغاز شود. او در این حال اما از گروه‌های مختلف خواست به اموال عمومی و مؤسسات دولتی آسیب نزنند. في هذه الساعات التي يشعر فيها الناس بالقلق والخوف، در این ساعات که مردم در ترس و اضطراب ناشی از هرج و مرج و تخریب اموال عمومی هستند، من دست خود را به سوی هر شهروند سوری که مشتاق پاسداشت توانایی‌های این کشور است دراز می‌کنم. برای حفظ سوریه از همه شهروندان می‌خواهم که اموال عمومی را پاس دارند، زیرا در نهایت این املاک اموال آنهاست. من اینجا در کشور هستم و آن را ترک نمی‌کنم تا از ادامه کار نهادهای عمومی و استقرار امنیت عمومی اطمینان حاصل شود. ما دست خود را به سوی مخالفانی دراز می‌کنیم که قصد دارند دست خود را به آشتی دراز کنند. ما به سوریه برای همه سوری‌ها اعتقاد داریم. این کشور از آن همه مردم است و کشور می‌تواند یک کشور عادی باشد، کشوری که روابط خوبی با همسایگان خود و جهان برقرار کند، بدون اینکه وارد هیچ اتحاد و بلوک منطقه‌ای شود. اما این به هر رهبری که توسط مردم سوریه انتخاب شود بستگی دارد و ما آماده همکاری با آن هستیم تا همه امکانات ممکن را برای آنها فراهم کنیم. همکارانم اشکان صفایی از اورشلیم و نرگس هورخش از استانبول با ما هستن. اشکان، با شما شروع می‌کنیم. به نظر میرسه اونطور که گزارش‌ها و خبرها میگن نخست وزیر سوریه داره قدرت رو به مخالفان حاکم بر دمشق تحویل میده. در حال حاضر دقیقاً در سوریه چه میگذره؟ بله، کمی پیش بود که محمد جلالی نخست وزیر سوریه، نخست وزیر حکومت بشار اسد، از خانه خودش خارج شد، در حالی که همین مخالفان حاکم بر دمشق به عنوان محافظ به نوعی شاید بشه گفت او را همراهی میکردن. گفته شد که داره به سمت هتلی میره که رهبران مخالفان یا یکی از رهبران مخالفان، گفته نشده دقیقاً چه کسی در اون هست، و بر اساس برخی گزارش ها قصد داره در واقع در این دیدار مقدمات تحویل قدرت به مخالفان رو فراهم بکنه. آیا این تحویل قدرت فوری خواهد بود و او استعفا خواهد داد در اونجا یا نه مشخص است و باید صبر کرد تا او به اونجا برسه و ببینیم که در اونجا در واقع چه اتفاقی خواهد افتاد. صحبت‌های جلالی رو شنیدیم که در واقع به نوعی از مردم خواست که در واقع به اموال عمومی آسیبی نرسونم. باید گفت که اتاق عملیات فتح دمشق هم یک بیانیه ای رو صادر کرد کمی پیش و ضمن اینکه اعلام کرد که دمشق آزاد شده و رژیم بشار اسد سقوط کرده، او هم توصیه کرد به مردم که به اموال عمومی آسیب نزنند و از دارایی‌های کشور سوریه حفاظت کنند. در خود دمشق اتفاقات زیادی همچنان داره میفته. در طول ساعات بامدادی امروز مثلا ما شاهد این بودیم که همین مخالفان حاکم بر دمشق تصاویری از خودشون منتشر کردند، نه فقط روبروی سفارت جمهوری اسلامی که در اون مثلا تصاویر قاسم سلیمانی و دیگران رو پاره می‌کردند، بلکه داخل سفارت جمهوری اسلامی هم شده بودن و تصاویری از اونجا هم منتشر کردن، در کنار تصاویری که قبل از اون از خودشون در کاخ ریاست جمهوری و محل زندگی بشار اسد منتشر کرده بودند. اما
به بشار اسد اشاره کردم. موضوعی که هنوز در بین تمام این رخدادها نامشخص هست این هست که بشار اسد الان کجاست. نخست وزیر سوریه جلالی یک مصاحبه‌ای داشته با العربیه، گفته که از دیشب تا الان هیچ اطلاعی از سرنوشت اسد نداره، نمیدونه کجاست. و باراک راوید خبرنگار اسرائیلی و دیگر رسانه‌های اسرائیلی هم از قول مقامات اسرائیل میگن که بشار اسد نیمه شب گذشته با هواپیمایی به سوی پایگاه حمیمیم در واقع روسیه در در غرب سوریه پرواز کرده که از اونجا از کشور خارج بشه، اما مشخص است که او کجاست و اطلاعی هم در دست نداره اسرائیل که او کشور رو ترک کرده. مرسی اشکان، با ما باش. از نرگس یه سوالی دارم، این که خب اردوغان خیلی صریح حمایت خودش رو اعلام کرده بود از مخالفان اسد. در حال حاضر بعد از سقوط دمشق موضع دولت ترکیه در قبال تحولات چیا هستند؟ خب پیش از این که به موضوع اردوغان بپردازیم باید بگوییم که در استانبول که تعداد زیادی از شهروندان سوری زندگی میکنن و بخش بزرگی میشه گفت از بیشتر از 3 میلیون پناهجوی سوری که در ترکیه هستند در این شهر به سر میبرند، صبحشان را با رقص و پایکوبی آغاز کردند. تصاویری که در رسانه‌های اجتماعی ترکیه همین حالا در حال چرخیدن است از تصاویر مختلفی روایت میکنه که تعداد زیادی از شهروندان سوری در استانبول در چندین بخش این شهر کنار هم آمدن، شعار سر میدن و رقص و پایکوبی میکنن از آنچه و باور آن تغییر رژیم بشار اسد است و آزادی سوریه از دست رژیم بشار اسد. این واکنش ها در رسانه‌های اجتماعی ترکیه به شدت زیاد بوده. در کنار این در رسانه‌های ترکیه این رویداد به گونه بسیار گسترده پوشش داده میشه. ما خبرنگاران زیادی از رسانه‌های ترکیه رو میبینیم که عملا در حال حاضر در سوریه به سر میبرن و پخش زنده از آنچه اتفاقاتی که و تحولاتی که میفته میدن. اما آقای اردوغان از روز شنبه به این سو موضع خودش را اعلام کرده، عملا از شورشیان مخالف بشار اسد حمایت کرد و از پیروزی آنها ابراز خوشحالی کرد، اما در عین حال به این موضوع اشاره کرد که ترکیه در سوریه صلح و ثبات میخواهد، صلح و ثباتی که مردم در 13 سال گذشته منتظرش بودند و ترکیه چشم به سوریه ندوخته و امیدوار است که همه اقوام و تمامی طرفای دخیل در سوریه از طریق تشکیل یک دولت مسالمت آمیز به آنچه درخواست‌هایشان هست دست پیدا کنند. و اشکان، یه خبر مهم دیگه که منتشر شده اینه که اسرائیل وارد منطقه حائل در بلندی‌های جولان شده. در حال حاضر در اسرائیل چه واکنش‌هایی داریم به رخدادهای سوریه؟ به هر حال این دیکتاتور هم به سرنوشت رئیسی دچار شد و گویا هواپیماش رو حالا یا زدند یا سقوط کرده. به هر دلیل خبرشو خوندم، رویترز گفت که هواپیماش در آسمان یک دفعه ناپدید شده و احتمالاً کشته شده. دقیقاً همون کاری که با رئیسی انجام شد و نخست وزیر سوریه هم که برگزاری انتخابات آزاد رو در کشورش خواسته و تایید کرده که رهبر مسلحین مبارز درباره انتقال قدرت با او در ارتباط بودند و جلالی میخواد به هر حال آرامش رو به سوریه بازگرداند، اما این آرامش قبل از طوفان برای جمهوری اسلامی است، نابودی رژیم اسلامی است که مردم دارند خودشون رو آماده میکنند برای مبارزه سوم و شورش و خیزش سوم که شر خامنه‌ای هم کنده بشه. لبنان و حماس و اینها هم که همه نابود شدند و فکر میکنم با تغییر رژیم جمهوری اسلامی که مسبب همه این جنایات بوده منطقه آرام خواهد شد و جمهوری اسلامی هم نابود خواهد شد و ایران دوباره به قدرت گذشته خودش باز خواهد گشت و مردم ایران خودشون تکلیف حکومت رو مشخص خواهند کرد. 100 میلیون از مردم ایران. حالا شما عزیزان هم نظر و یا پیشنهادی اگه دارید در کامنت ها بنویسید. بدرود.
شما.